عرض احترام مجدد، ما دائما شنیدیم در مورد قرارداد استراتژیک بین امریکا و افغانستان. بیایی که ببینیم که صحبت‌های شاغل اوباما چی بود، صحبت‌های آقای کرزی چی بود در مورد قرارداد استراتژیک و این قرارداد امنیتی که بالاش کار میشه، باید چی در او ذکر شود که به منفعت مردم افغانستان باشه. دیگه ما میخوایم که کلیپ به شما نشان بدم، لطفا با ما باشین. بازی کلیپ خلاص، باز میایم ما سر زمین قرارداد استراتژیک گپ میزنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم حاضرینو، یو ځل بیا جناب ما جمهور رئیس باراک اوباما ته ښه راغلی وایم او د دوی څخه مننه کوم چې زموږ هېواد افغانستان ته سفر وکړي او په کابل کې زموږ د هېواد په پایتخت کې زموږ سره تشریف لري. لکه چې خبر یاست، موږ نن یو ډېر مهم او تاریخي سند امضا کوو. د دې سند امضا په واقعیت کې زموږ د هېوادونو په روابطو کې یو نوی فصل پرانیزي. د دې سند امضا سره به د پخوانیو لسو کلونو فصل تړل کیږي او د مساوي او دوستانه روابطو نوی فصل پرانیستل کیږي. د دې سند امضا سره موږ د دوو مستقلو او حاکمیت لرونکو هیوادونو په توګه دوستانه، ټینګ، پر مقابل احترام او د متقابلو تعهداتو بنا روابط پیلوو. سند همکاری‌های استراتژیک بر زمینه‌ای بنا یافته است که دو موافقتنامه اخیراً امضا شده آن را برای ما آماده ساخت. آن دو موافقتنامه عبارتند از موافقتنامه واگذاری توقیفخانه‌هایی که در دست ایالات متحده بودند به دولت افغانستان و افغانی شدن عملیات خاص و عملیات شبانه. حضار گرامی، امضای سند همکاری‌های استراتژیک بین افغانستان و آمریکا نه تنها این که هیچ تهدید را متوجه هیچ کشور سومی من جمله همسایه‌ها نمی‌سازد، بلکه امیدواریم باعث ثبات، ترقی و رفاه در منطقه ما شود. حضار گرامی، آقای رئیس جمهور، مردم افغانستان در 3 دهه گذشته رنج‌های بزرگی را برای مبارزه با تروریسم و کمک به صلح و امنیت جهانی و صلح و امنیت افغانستان می باشد. از جانب دیگر موجب مسئولیت و سعادت برای مردم افغانستان گردد. امنیت زمانی در کشور معنا دار می شود که حریم خصوصی شهروندان آن از تعرض و مداخلات خلاف قانون در امان بوده و زندگی مردم آن از تهدیدها بدور باشد. امری که مردم افغانستان در 3 دهه اخیر از آن محروم بودند. این مسئولیت دولت افغانستان است تا آرزوی مردم افغانستان را برای رسیدن به زندگی بهتر و مسئول با واقعیت مبدل کند. برای ما مردم افغانستان سالهای آینده سالهای بسیار با اهمیت It's a very important years in our life of our country, and the people of Afghanistan. The people of Afghanistan want to just the transition of Afghanistan before the 2014, end of 2000, we will get all the responsibility to, in the end of, take the responsibility
for the people of Afghanistan is one of our responsibility to we have to take this with these accepting this responsibility. Of course, all the forces who are in Afghanistan in past 10 years, they worked with us, helped us, support us, go back to their country, and of course the people of Afghanistan will never forget their help and their support, and also their relationship with this country. We will start a new start with this relationship, and we will continue with this relationship. Mr. President, sir, I just want to say in this, all the help and support the people of the United States and to the people of Afghanistan did it, I thank you for that from the bottom of my heart, sir. And I just, well, thank you. And also, we just want to thank you, sir, for all the, which is provide all the necessary to bring this strategic partnership for signing today or tonight. And I just thank you, all your team. I just Ryan Crocker, Ambassador Crocker, General Allen. I thank him for the hard work with our team worked together. They were very patiently worked together and to continue this dialogue. To today, we will see the result of this talking and communication. Today we signed it, and I just want to thank you. I just ask you to, sir, to give your speech, sir. Thank you very much. President Karzai, the leaders of the Afghan government and society who are here, and most of all to the Afghan people, thank you so much for welcoming me here today, especially in these beautiful surroundings. I too want to thank Ambassador Ryan Crocker and National Security Advisor Spanta and their teams for the extraordinary work that brought about this day. I've come to Afghanistan to mark a historic moment for our two nations. And to do so on Afghan soil. I'm here to affirm the bonds between our countries, to thank American and Afghans who have sacrificed so much over these last 10 years, and to look forward to a future of peace and security and greater prosperity for our nations. Neither Americans nor the Afghan people asked for this war. Yet for a decade, we've stood together to drive al-Qaeda from its camps, to battle an insurgency, and to give the people of Afghanistan the possibility to live in peace and in dignity. The wages of war have been great for both our nations. But today, with the signing of this strategic partnership agreement, we look forward to a future of peace. Together, we've made much progress. We've reached an agreement to transition detention facilities to Afghan control, and to put Afghans in the lead on special operations. And today we're agreeing to be long-term partners in combating terrorism and training Afghan security forces in strengthening democratic institutions and supporting development and protecting human rights of all Afghans. With this agreement, the Afghan people in the world should know that Afghanistan has a friend and a partner in the United States. Mr. President, there will be difficult days ahead, but as we move forward with our transition, I'm confident that Afghan forces will grow stronger, the Afghan people will take control of their future. With this agreement, I am confident that the Afghan people will understand that the United States will stand by them, and they will know that the United States can achieve our goal of destroying al-Qaeda and denying it a safe haven, but at the same time, we have the capacity to wind down this war and usher in a new era of peace here in Afghanistan. Mr. President, I'm reminded of all who made the ultimate sacrifice in Afghanistan, including members of your own family. I pay tribute to those Afghans who have lost their lives alongside our men and women and sacrificed for their country. Of course, our hearts are heavy as we remember so many who have died in this war. I'm grateful that this agreement pays tribute to the sacrifices made by the American people here in Afghanistan. As I've said before, the United States did not come here to claim resources or to claim territory. We
came with a very clear mission. We came to destroy Al-Qaeda, and we have enormous respect for Afghan sovereignty and the dignity of the Afghan people. Together, we're now committed to replacing war with peace and pursuing a more hopeful future as equal partners. To borrow words from this agreement, we are committed to seeking a future of justice, peace, security, and opportunity. And I'm confident that although our challenges are not yet behind us, that the future before us is bright. Thank you so much, Mr. President. با عرض احترام مجدد شما میبینید که بر مردم افغانستان شرایط بسیار زیاد مساعد، یعنی شرایط بسیار زیاد آماده بود و مساعد بود و اگر یک لیدر ملی که مردم افغانستان ضرورت دارن می داشتیم، می تونستیم که از این شرایط خود بسیار با وجه حسن استفاده کنیم. مثلا آقای اوباما گفت ما اینجا آمدیم که یک رابطه قوی بین افغانستان و امریکا به اصطلاح تاسیس کنم و این رابطه قوی می شد که ما بگوییم که اول آیسای از افغانستان پس کو، دستش پس کو از افغانستان موضوع خط دیورند حل کو که به شکل دائمی پرابلم افغانستان حل و فصل شود. شما خوارا و برادرای عزیز، وقتی که ما موضوع دیورند میگیم، موضوع دیورند این نیست که ما توپ و تفنگ داشته باشیم، لشکر عسکر داشته باشیم. این موضوعات سیاسی است. اگر ما به شکل یعنی مناسبش از نظر دیپلماسی بین المللی و ما بتانیم که دولت امریکا را متقاعد بسازیم، ممالک ناتو را متقاعد بسازیم که یک ظلم بی‌عدالتی بالای مردم افغانستان شده و پاکستان لانه‌های تروریستی را تشکیل داده در خاک دیورند ما، این خاک ما دوباره با ما داده شود و هر روز افغانای ما کشته میشه، هر روز بلوچای ما کشته میشه، برادرای هزاری ما کشته میشه و برادرای سندی ما کشته میشه و اونا اگر متقاعد به این شوند که و درخواست ما را بپذیرن و آواز ما را بشنون، باور کنین که حل کردن خط دیورند 5 دقیقه خواهد بود. 5 دقیقه. و از این خاطر است که جد ما که دولت امریکا، ناتو، ممالک دیگه آسیایی که ما همی آواز خود بلند میکنیم. شما میفهمید ما نه توپ داریم، نه تانک داریم، نه کدام پول زیاد داریم. ما چیزی که میتونیم برای منفعت و دفاع از خاک خود میکنیم. امی که آیسای پاکستان و رژیم نظامی پاکستان او در اوداش گرم نشه، امی یک بسیار یک مبارزه بسیار عظیم است. ما خاطر آرام ندارن ایج افغانا در تمام دنیا جد دارن که حق خود به دست بیارن و ما کوشش میکنیم که از طریق دیپلماسی و از طریق دایر کردن جرگاه ها، رفتن در بلاک شرق و غرب و آسیا که ما بتانیم که آواز ما را بشنون و یا ما اینا را متقاعد بسازیم که راه ما راه صحیح است. این حق مردم افغانستان است، حق مردم افغانستان دوباره داده شود و ما ممالک جهانی را متقاعد بسازیم که تماما تروریست هایی که در دنیا است، القاعده که است، القاعده تشکیل شده، انفجاری ها کلش از طرف آیسای پاکستان است. چرا آیسای پاکستان منافع خود تامین میکنه و تنها منافع خود تامین میکنه. کت مردم جهان، کت مردم امریکا، کت مردم ناتو، کت افغانستان وجه مشترک نداره. اگر ما پالیسی را میخواهیم که با وجود بیاریم که وجه مشترک کت امریکا، کت ناتو، کت ممالک آسیایی، بلاک شرق داشته باشیم که اینمی آل روز مردم افغانستان که توسط پاکستان بالای مردم افغانستان تحمیل میشه، این بسیار منفعت خواهد کرد. و ای که شما فکر میکنین که ما اینجا آمدیم و برنامه دیورند مثلا پیش میبرم و پول خود مصرف میکنیم، این یک چیز بیفایده، ببخشید این کار نیست. ما از صحبتایی که شما میکنین برادرای عزیز و گرامی ما آگاهیم که شرایط ما از نظر نظامی و به اصطلاح ملی به چی حال هستیم و ما میخواهیم که صرف
همین مشکل خود حل و فصل کنیم. شما اگر فکر کنین در زمان جنگ سرد هر قدر که خدا ببخشه داود خان جدوجهد کرد، اما چون ممالک غربی طرفدار پاکستان بود هیچ کدام چیزی که نتونستیم. حالا فعلا ممالک غربی بالخصوص امریکا ناتو متنفر است و دیگه چاره نداره بر از که ما افغانا در داخل خود بین خود به اصطلاح باید یک اتفاق بیاریم. وقتی کونا ببینن که ما یک زعیم ملی داریم، یک حرکت ملی برای بیاندازیم، وقتی کونا ببینن که ما تسلسل پالیسی داریم مثل که آیسای پاکستان داره تسلسل پالیسی، با او ترتیب اونا زیادتر اعتماد میشن. وقتی که ما تسلسل پالیسی رو داخل خود افغانستان بیاریم باور کنید کلگی طرف افغانستان میاد، چون افغانستان از نقطه نظر استراتژیک موقعیت فوق العاده داره و از نگاه منابع مالی در آینده افغانستان لیدر است و پالویش ازبکستان و تاجیکستان. چرا میگن که تیل شرق میانه رو به اختتام یعنی ختم است و بندر گوادر یگانه بندر ساقل جشی خواهد بود برای ممالک غربی که از اینجا تیل بیاین در این مناطق بیاین تیل بگیرن و ما بتونیم که بندر اگر ما داشته باشیم از این طریق ما مواد خام خود صادر کنیم. به این ترتیب پالیسی که برای افغانستان مؤثر و کارگر است باید پالیسی باشه که وجه مشترک که ممالک غرب که ممالک دیگه داشته باشیم. آقای کرزی سفر کرد به پاکستان، مثلا تیار کردن بند برق و رفتن آب در پاکستان موافقه کرد، یک پالیسی بسیار فوق العاده غلط. و آقای کرزی رفت در چین دوست بسیار عزیز پاکستان و در عین حال ایران و ترکیه دوست بسیار عزیز پاکستان است و علی جناح ای رابطه به وجود آورده بود. دیگه به این ترتیب پالیسی که ما داشته باشیم خیر فلاح مردم افغانستان و چیزی که با منفعت افغانستان باشه، ما بتونیم که از شرایط ممالک غربی و ممالک دیگه استفاده کنیم به نفع مردم افغانستان و این ضرورت به یک زعیم ملی داره. دیگه ما میخوایم که دو ویدیو کلیپ نشون بدم، یکی که ما دائم از آیسای گپ میزنیم و ببینیم که شما معنویات آیسای ضعیف شده و از بین رفته نمیتونه امنیت خود بگیره و این حرکت برادرای بلوچ این شما ببینیم و پس بیم با انشالله همراه ما باشین لطفا. Well,
کم غلامانو زمالم پټول جهان کو قسمات دل خانی کو مقبول پنو قولنی کو لرنی کم غلامانو زمالم پټول جهان کو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو ټول راشي افغانانو چې آباد افغانستان کو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو یو موټی یو قوت سو خپل خاوره د خپل ځان کړو सुने आजाद बलोचिस्ताना मुल्क से बामत सुने आजाद बलोचिस्ताना बावजंदा बुर्जा मत सुने आजाद बलोचिस्ताना मुल्क से बामत सुने आजाद बलोचिस्ताना आजाद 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 बलोचिस्ताना आजाद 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 बलोचिस्ताना झंडा बुर्जा मत सुने आजाद बलोचिस्ताना बैरक बुर्जा मत सुने आजाद बलोचिस्ताना मुल्क से बामत सुने आजाद बलोचिस्ताना आजाद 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 बलोचिस्ताना आजाद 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 बलोचिस्ताना नारे बलोचिस्तान Gut, ciao, die Wände nach. Ja. Tragem pas.
दरवाजा तुम्हारे सके रहे हो जी चलो जो जोर आ ना आस्ते आस्ते जब किसान नहीं है İşte çoğu şey yani kul. Bu şey değil. Bas. Cuma gata usta. Bas. Daha beri. Light aja nih. चीज़ें जो करने का हमेशा नहीं हाँ अब कोई कुर्सी को तैयारी हो गया No, Maria Mafdur. Latin stuff. No, where's the room, Maria? Seddique sedang angkatan. Wow. Ya bang. Ya sematul petroli daftar şefada. Yine. Hadi. Kulu tujuan kerap ya. Dan नी सिलेंडर goods and cylinder बस है
हाँ استاد بورزن سلندرک معمول ये पश्ते जी اسيت سبيشال دي वो ख्याल अगर बिजली है दवा के चीज भी तो बस क्या करें मुकाबला करो मुकाबला तो क्या बोल जरा बोल पेट्रोल आनी जब तो से रेस है खाली हमने बुक को पे खाली استاد اندار سلندر بچي نو تاو دا دورتي बाजे के मुद्दे मामा झंडा था मैं झंडा है बाजे झंडा उस्ताद ने उस्ताद झंडा अराड खलो ही अराड उस्ताद बर उस्ताद बिया बाजे बिया Dar Atei aí agora. ما ce să-ți Ma agenda. ये agenda. شیشه لنچی دور بده بیا بیا پدر यार اما که رئیس استاد وانزی ترنا داتا جینا یار ما عمود غير كتا هم غير كفين اللي انت استاذ اللي انت ما تو مري ورينا من دي هذا تنقط يا يقول كان عندنا برزا مس جنده استاذ سبحان الله شاباش بي استاذ ما توبل فينا والله تايم اسخلك با عرض احترام مجدد ما امیدوار هستیم روز برسه که ما در خاکای دیرند خود بیرق خود بالا کنیم، همونطور که برادرای بلوچ ما کردن، در زادگاه علی جنا رفتن و شما ببینید که چقدر دولت آیسای پنجابی خو برده است و شما اینجا آمدین. برادر ما پیشتر گفتن که اینا قدرت اتمی هستن یا هستن در مقابل قوت مردم، خصوصا مردم افغان که در
ما تاریخ 5,500 ساله داریم. شهامت، قدرت مردم افغان هیچ کس استاد شده نمیتونه با کمک خداوند جل جلاله. ان شاء الله روز خواد برسه که ما او طرف و این طرف خط دیدن کل برادرای افغان ما یک جا شویم و به صلح و آرامی زندگی کنیم و این تجارتی که پنجابی ها بالای خون مردم افغان ما میکنه، بالای طالبای ما میکنه. او طالبای گرامی و عزیز، شما باید را بفهمین که اگر خودتان بیاین که افغانایتان یک جای شوین، شما مثل پادشاه زندگی خواهد کردین. به عوض از اینکه شما برین غلام آیسای شوین، آیسای هیچ وقت شما را به قدر به دیده قدر نمیدانه، نمیبینیتان اصلا و شما را فکر میکنه که شما نوکرش هستین و بعض وقت شما را صدا میکنه که مثل زنای ما آوره بر ما خدمت میکنه، پشتونای او طرف خط سرد. شما چرا بیدار نمیشین؟ شما میتونین که تمام منابع طبیعی خاکا از شماست، نه از پنجابی ها. شما چرا برای خود کار نمیکنین؟ برای افغانایتون کار نمیکنین؟ اصلیتان سر مردم افغانستان استفاده نکنین. او برادرایتان است. شما میایین هر روز 100-200 نفر ما میکشین، با ما رو میندازین از خاطر که آیسای پاکستان شما را کم پیسه میته. این از نظر اسلامیم گناست. کلتان وقتی که افغانت میکشی، مسلمان رو میکشی، برای ابدالآباد در دوزخ میری. حتی برای مو کسایی که در آیسای کار میکنه، اگر شما مسلمان هستین و شما این کار میکنید در مقابل ملت افغان و افغانا رو میکشین، وقتی که مردین ابدالآباد در دوزخ میرین. شاید هیچ کسی گپ نزنه و ما برات میزنم. حتی دلم سر تو هم اون کسی که با آیسای کار میکنی، برای تو هم دلم میسوزه که در این دنیا خو نمیفهم چقدر سال تو زندگی خود کردی و این کشت و کشتار بالای مردم افغانستان، بالای مسلمانایت میاری، وقتی که مردی ابدالآباد در دوزخ هستی. چرا شما این کار میکنین؟ او برادرای طالب، او افغانای عزیز، بخیزین که وقت عزیز است که ما وقت خود بگیریم. انقلاب افغانی آمدنی است. اما تو که تیم فوتبال ما قهرمان شد، هیچ کس فکر نمیکرد. شما با آینده قریب خواهد دیدین که یک سیل افغان ها، سیل انقلاب افغان ها پنجابی ها را خواهد از بین برد. دیگه ما یک موضوع دیگر ما اینو بگوییم که در قسمت های آخر برنامه هستم. شما برادرای جرمنی، شما یک بی‌عدالتی کردین در مقابل ما و در مقابل دیران جرگه. ما انتظارتان بودم. شما ما را در شرایط ناگوار انداختین و ایدای ملی مردم افغانستان است و ما تابالی از جیب خود مصرف کردیم، از جیب خود مصرف میکنیم و وظیفه ما است که در آینده منابع مالی را پیدا کنیم که دیران جرگه را پیش ببریم. بسیار یک بی‌عدالتی کردین. ما یک تلفن میگیریم و از ما ویدیو کلیپ براتون میندازم. بله بفرمایید، شما در لاین هستین صاحب. سلام علیکم آقای متین اسفندیار هستم صاحب. اسفندیار صاحب گرامی، السلام علیکم. بفرمایید صاحب، وقت ما کم است، در خدمتتان هستم صاحب. شما در راه آزادی وطن ما، در راه آزادی از بین بردن خط دیورند و خط تعمیلی که بر سر ملت ما تحمیل شده، در این راه زحمت های زیادی میکشین. از شما تشکر میکنم. زنده باشین، شما بزرگوار هستین، شما بزرگ ما هستین صاحب و تشکر، لطف کنین صاحب. در این حال ما باید به پاکستان یادآور شم که شما یک دفعه ملت ما را به خاک و خون کشیدین سالهای سال، در صورتی که ما کمونیستای افغانستان زود با حالش میرسیدیم، ولی شما جنگ‌ها را طویل المدت ساختین تا بتوان روس از افغانستان بیرون کنیم تا دریای هند، تا بحر هند نرسه. بله. و ما ملت افغان بودیم که را تانستیم از افغانستان بیرون کنیم و از بحر هند که به بحر هند نرسه. بله. و مسائلی را که امروز شما دوم کاری را که شما کردین، اگر شما دوستی افغانستان میگیرین و امروز خود واقعا به ملت افغانستان
اینقدر کمک میکنین که مردم علیه ملت افغانستان خستاندین و این هم کاری بسیار نادرست و کار بسیار غلط می باشه، به خاطر که شما دشمنای ملت افغانستان از هر طرف و از هر سو به ملت افغانستان عملی را انجام دادن. در زمانی که امریکا و جهان خارج در افغانستان حمله میکردن، یگانه مملکتی بودین که شما راه نظامی را سر افغانستان باز گذاشتین. بله. و امروز هم ما امیدوار هستیم که ملت افغانستان به اساس همون وحدت الهی که دارن و همی حرکت وحدت آزادی افغانستان که امروز در راه افتاده، مردم ما آنقدر آگاهانه حرکت کنند تا بتانند آینده نزدیک ما بتانیم از مناطق که واقعا از دست رفته ماست و او انگلیس در ما تحمیل کرده، ما از او دفاع بتانیم و ملت خود پس به یک افغانستان بزرگ تبدیل کنیم. بالکل صحیح است، بالکل صحیح. این به ما تنها به این حالت میتونیم که ما یک رهبریت واحدی در بین ملت افغانستان داشته باشیم که همه ملت از او دفاع کنه و همه ملت رو بتانه کمک کنه. بله. این تنها از زمین راه وحدت آزادی حرکت وحدت آزادی افغانستان برای ما میسر است و ما امیدوار هستیم که ملت افغانستان دیگه آگاه و هوشیار شود و امریکا هم دیگه از حرکات ضد انسانی خود که در ممالک در منطقه وزیرستان علیه ملت ما انجام میده از این اعمال دست بکشد تا مردم ما در راه درست و راه صحیح عمل کنن و ملت ما آرام شود. بسیار تشکر اسفندیار صاحب گل. از اینکه چند دقیقه دیگه مونده ما یک لاین تلفن میگیرم. می شرایط است که ما هیچ وقت طرفدارش نبودم و هیچ وقت ما نمیخواستم در 1000 سال فکر کنم، اما چون شما این کار کردین یک کار ناجوان مردانه بود و این باید یک نتیجه باشه برای دیگه افغانای ما که موضوعات ملی موضوعات است که باید اتفاق داده شود و دشمن واحد ما پاکستان از مقابلش حرکت شود تا افغانستان از این گدال بدبختی نجات بدیم. و ای که شما این حرکت کردین نتیجه از چی بود؟ از کجا شما منشأ گرفته بودین؟ بر صورت ما یک تلفن میگیرم. بله بفرمایید، شما در لاین هستین. متین صاحب سلام علیکم. سلام علیکم برادر. شما خوب هستین صاحب؟ خود معرفی کنین. ما گلبار قیام هستم. قیام صاحب بگل سلام علیکم برادر. چال دارین صاحب؟ خیریت است؟ مهربانی. ما پروگرامت مفصل دیدم. اولی که ما برای بعضی از دوستان میگم که موضوع خط دیورند یک موضوع انکارناپذیر است. این 100% نه که 1000% مردم افغانستان طرفدار از این موضوع است. بله. از ایراد تخریب چیز نمیکنه. بازم یگان دوستایی که از پیش یگان اشتباه میشوره باید ما شما ناقدر جدی بگیریم. ما قصه بسیار کوتاه براتون میکنم. در سال 1983 که جوش جهاد در افغانستان ما یک گاز استیشن داشتم در نیویورک. در سر گاز استیشن نوشته بود افغان سرویس استیشن. یک امریکایی آمد مرا یک روز گفت از افغانستان هستی؟ ما گفتم بله. رفت از کتاب خود یک موتر خود یک کتاب گرفت آمد. شما باور کنین که اضافتر از 2 الی 2.5 ساعت یادم راجع به غیرتی مردم، راجع به شهامتی مردم، راجع به وطن پرستی مردم یادم امرای ما گپ زد. گفتی سرزمین است که چنگیز اینجا حمله کرد ناکام شکست خورد. الکساندر اینجا حمله کرد ناکام زخمی شد. در قرن 18 و 19 3 مرتبه گفت انگلیس‌ها در این مملکت حمله کردن و 3 مرتبه جواب دندان شکن دیدن و گفت روس هم به این سرنوشت گرفتار میشه. بله. و این البته در سال 1983 بود و کل ما شما دیدیم که به دست خالی ما شما بزرگترین ابرقدرت دنیا را قسم به زانو در آوردیم که از یک مملکت 15 مملکت ساختیم و امروز از برکت شمشیر افغانات که تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان آزاد شده اونا آزاد زندگی میکنن. یعنی اگر ما شما اتحاد اتفاق داشته باشیم در مقابل انگلیس و روس چنگیز که ما شما تسلیم نشده باشیم این پاکستان چی خواهد بود؟ بالکل. همین موضوع خط دیورند رفیقای اروپا، آسیا، حتی از هندوستان، از منسک، از روسیه از هر جای برای ما تلفن میکنن و کلگی 100% به این موضوع طرفدار است. این باز رخنهایی که آیسای باز مردم های دیگه ما بین ما شما میدادی باید نباید خودر جدی بگیریم.
نباید که به ترکیب دیگه باشیم. کوشش کنیم که کل ما دست به دست هم بتیم، کل ما یک افغان هستیم. ما از کل یک خواهش میکنم در 3 وحدت ملی بیاین کل ما هزاره باشیم، کل ما تاجک باشیم، کل ما پشه‌ای باشیم، کل ما نورستانی باشیم، اما کل ما یک افغان باشیم. اما خدا شاید که ملت افریقای اروپا قدر به موضوع خط ایران استایی کردن و قدر متین استاد هستن که پرسانه که بعض مردم هایی که در مابین ما شما یکان کوشش میکنیم یکان رخنه پس او را نباید جدی بگیریم و در این موضوع خواهش میکنیم زیادتر فکر کنیم این موضوع رو به هماهنگی کل ما یک جایش میره باز درست میکنیم انشاءالله. بسیار زیاد تشکر از این که معمار خانهایتان بودم در جریان 3 ساعت. از شما بسیار ممنون هستم. امیدوار هستیم که روز شب که افغانستان یک افغانستان مترقی و متعالی داشته باشیم و این دست ظالم پاکستان بالای افغانستان کوتاه شود و کل افغان‌ها اتفاق کنن و دست ایران متجاوز از افغانستان کوتاه شود و ما بتانیم با صلح و آرامی با هم دیگر زندگی کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.